سلام دوستان، روزتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. آقا ما از مسافرت نیویورکمون برگشتیم و اگر که هنوز ویدیوشو ندیدین ویدیوشو لینکشو میذارم پایین نگاه بکنین. حسابی هوا سرد بود و مقدار دیگه واقعا ما بدنمون به این گرما اینجا عادت کرده. الان اینجا 20 دسامبر، یعنی دقیقاً امروز روزیه که امشب قرار شب یلدا باشه و هوا اینجا الان 21 درجه است. باورتون میشه چقدر هوا اینجا خوبه؟ و ما اومدیم اینجا توی یه پارک خیلی باحالیه و اومدیم یه پیکنیک بکنیم، یه ذرم یه گرما بره تو وجودمون و اون سرمایی که تو نیویورک بوده شب بدنمون در بیاد و یه ذرم از این مسافرتی که رفتیم براتون توضیح بدم و تفاوت‌های بین اینجا و نیویورک و بیشتر راجع به این قضیه صحبت بکنم. ولی قبلش بریم یه تخم مرغ بزنیم. ببینید اینجا ما بساط پیکنیک خیلی باحال چیدیم. سارا خانم هم بالا نشسته، قراره یه تخم مرغی امروز اینجا بزنیم و توی منظره زیبا لذتش رو ببریم. نگاه کن چی اومد پیشمون از این شیرای دریاییه. این خانواده‌شونه. ببین یکی این بزرگه است، یه دونه اون در تکون میکنه. نه اون دوتا بچه ها سرش آورد بیرون می‌بینی؟ آره اون دوتا بچه ها این بزرگه، یکی دیگه هم بود، 4 تا بود. آها اونها این ور. آره پشت اون آهن است اینجاست. چقدر بزرگن. آقای گفتش که اینجا یه حالت چشمه داره، میان از این حالت چشمه اینجا نزدیک اینجا. آره سرش کاملا آورد بیرون. خیلی با نمکه. آقا ما همین اول کار فهمیدیم که اصلا فندک یادمون رفته بیاریم. گاز آوردیم ولی فندک رو یادمون رفته بیاریم. حالا بعد برم اینجا بگردم اینجا یه مغازه سوپرمارکتی دکه چیزی پیدا بکنم، حالا بتونم یا یه دونه فندک ازش بگیرم یا یه دونه کبریت که بتونیم کارمون رو راه بندازیم. آقا هر کی میپرسم میگم میخوام اینجا فندک بگیرم یه جوری نگاه میکنه، حسه این بهم دست میده که انگار معتادم یا یه چیزی اینطوری. خیلی بد نگاه میکنن. آقا ما فقط فندک خواستیم، همه که نمیخوان اونو برای سیگار و کارهای دیگه. آقا یه فندک رو برای کار دیگه هم میشه استفاده کرد. رفیق بازی یا شما؟ Or if there's any grocery shop around here I can buy one. Okay, so there's a CVS all the way down to the left. Okay, thank you so much. Of course. خب مثل اینکه داریم به یه نتیجه هایی میرسیم. Thank you. خب بالاخره پیدا کردم چیزی که میخواستم. این از این فندک‌های آشپزخونه‌ام پیدا کردم. خب اما اگه بخوام راجع به نیویورک بگم و مسافرتی که به اونجا داشتیم، اولا که این اولین بارمون نبودش که ما به اونجا میریم، قبلا هم اونجا چند بار رفته بودیم و شهر خیلی باحالیه برای مسافرت کردن. من خیلی اونجا رو دوست دارم برای مسافرت کردن، چون کلی اتفاقات جذاب همیشه در حال اتفاق افتادنه. مخصوصا دفعه هم که رفته بودیم همون هولاش کریسمس بود و خیلی شهر وایبش بالاتر بود. found it. Thank you. و خیلی جو باحالی اونجا داشتش. ولی در کل من اصلا اونجا رو برای زندگی دوست ندارم، به خاطر اینکه خیلی شلوغه و خیلی اتفاقات دائم در حال جریان و به نظر من یه حالت استرسی به من میده. شاید من اینطوری باشم، شاید بقیه این حسو نشه باشم، که احساس میکنم اصلا چرا آدم باید یه همچون جوی زندگی بکنن. حالا یه سریا هستن که کارشون اونجاست، کارهای درست حسابی دارن و مجبورن که اونجا زندگی بکنن، اونا رو میفهمم. ولی الان که تقریبا تمام کارهای ریموت یه سرش به نیویورک ختم میشه و خیلی از آدما که ریموت کار میکنن آفیساشون توی نیویورکه، به نظرم اونجا موندنشون خیلی کار اشتباهیه، به خاطر اینکه اصلا شما از کیفیت زندگی چیزی نمیفهم. حتی باز میگم اینا نظر منه، چون شاید
کیفیت زندگی به نظر خیلی اصلا چیز دیگه ای باشه. همون توی اون فضا زندگی کردن، یه فضای خیلی شهری زندگی کردن شاید برای خیلی ها این یه لاکچری باشه، ولی برای من اصلا اینطور نیستش. من اینکه بتونم توی هوای خوب نفس بکشم، آب و هوای درستی داشته باشه، شهر تر تمیز باشه، این چیزا خیلی تو روحیه من تاثیر میذاره. و البته من هیچ وقت حومه شهر نیویورک نبودم. شاید حومه‌اش کاملا فرق بکنه با خود منهتن و یا حالا نیوجرسی یا بروکلین، جایی که من بودم. ولی همه این جایی که نام بردم بسیار کثیفه، یعنی شهر خیلی کثیفه. اصلا از نظر بهداشت شهری و اونجور چیزا افتضاحه، خیلی مزخرفه. متروش که اصلا حالت بد میشه. مثلا من حتی به این فکر بکنم که آقا شما 8 ساعت کار کردی، بعد این 8 ساعت بخوای بری سوار اون مترو بشی و بخوای مثلا نیم ساعت 40 دقیقه تو اون مترو بشی تا برسی به خونه، فکرش هم منو عذاب میده. یعنی واقعا این که چرا آدم باید با خودش همچین کاری بکنه، فکرش هم میگم منو عذاب میده. سال 2020 وقتی که کووید شدش، وقتی که بیماری کرونا آمد، بیشترین جمعیتی که مهاجرت کردن و اومدن سمت فلوریدا که خود ما هم جزوشون بودیم، تا ما 1 سال بعدش اومدیم، ولی بیشترین جمعیتی که اومدن اینجا از سمت نیویورک اومدن. ما قبلش برای کسایی که نمیدونن لاس وگاس زندگی میکردیم و دوست داشتیم کلا بیایم یه جایی که یه ذره نزدیکتر باشیم به اروپا و راجع به این قبلا من ویدیو ساختم. اگه دوست دارین رو کانال میتونین ببینید. ولی اگه این اولین ویدیویی که میبینیم ما از لاس وگاس موو کردیم اومدیم به اینجا. ولی اینو می‌خواستم بگم که بیشترین جماعتی که موو کردن اومدن اینجا، مهاجرت کردن اومدن اینجا، از نیویورک بودن و خب دلیلش هم مشخصه دیگه، نشون میده که دوست داشتن یه جایی باشن که یه ذره فضا بیشتر داشته باشن، از آب و هوا بیشتر لذت ببرن، از جایی که دارن زندگی میکنن اون یه رابطه‌ای بین زندگی کردن و کار کردن هستش که مثلا من اون رابطه توی نیویورک فقط به جاهای سربسته ختم میشه. نهایتاً شاید بتونی بری یه پارک یه قدمی هم بزنی، ولی در نهایت بیشتر تفریحات اونجا تفریحاتیه که توی فضای سربسته انجام میشه و به خاطر اینکه افراد میخواستن از یه همچین جوی در بیان، خب خیلی هاشون مهاجرت کردن و اومدن سمت اینجا. و راجع به خود شهر میامی من میگم ویدیو زیاد درست کردم، اگه دوست دارین بیشتر راجع به لایف استایل میامی ببینید ویدیوهاشو اینجا میذارم و حتما هم پایین توی لینک های پایین میذارم که زندگی میامی چه شکلیه و اصلا خود این که چرا ما اینجا رو انتخاب کردیم و من راجع بهش ویدیو ساختم. ولی بیشتر می‌خواستم راجع به این تجربه آخری که نسبت به نیویورک داشتیم بیشتر این ویدیو رو بسازم و هر دفعه که من میام نیویورک هم به این نتیجه میرسم. جای بسیار باحالیه برای مسافرت، برای شو رفتن، برای نمیدونم رستوران رفتن، کارهای تفریحاتی اینجوری که زندگی شهری بهت میده انجام دادن، ولی اصلاً به نظر من جای خوبی برای زندگی نیست. و من خیلی دوست دارم کسایی که اونجا زندگی میکنن بیان برای من توی این قسمت پایین این ویدیو بنویسن که چرا اونجا رو انتخاب کردن. آیا فقط کارشونه؟ و یه سری کارها هستش که همه جای دنیا هست، مثلا خب کار ریتیل و این چیزا خب همه جا میشه انجامش داد، این لزوم نداره شما اونجا باشین که بخواید ریتیل بکنید. اگه کارتون واقعا کارهای رده بالایی که باید تو نیویورک باشین، باز خود اونها هم توی این چند سال گذشته خیلی هاشون ریموت شده، به جز یه سری کارا که دیگه واقعا هنوز شما نیاز دارین به خاطرش آفیس برین که شاید اون میک سنس بکنه که بخوام اونجا زندگی بکنین. در غیر این صورت هیچ مورد دیگه‌ای به نظر من وجود نداره که افراد بخوان توی شهر نیویورک زندگی بکنن. باز میگم این به نظر من یه دونه تسلای سایبر تراک اومده کمک این قایقه بکنه، یعنی ماشینی که قایقش انداخت اونجا بکشش بیرون. سارا خانم فندک کذایی رو پیدا کردم. بعدی داری. واقعا حالا یاد گرفتیم که همیشه فندک با خودمون داشته باشیم. بذار بریم تو کارش. شروع کن. شد؟ آره آتیشش شد؟ داره اون میشه. یکیشم درست کن که من این اگه کنی اینو باید گرم کنم. فکرم باید یه دونه یک
یه دونه بود. صدای توتیات ها. آره. آقا اوضاع اینه که ما اونجا انقدر وقتی که این گازه رو روشن کردیم شلوغ شد مجبور شدیم مثلا اومدیم یه جای دیگه، اومدیم یه سمت دیگه از پارک، هم خلوت‌تره هم سایه است، میشه کارا رو بهتر انجام داد اینجا. بتا آره اونور که بودیم انقدر شلوغ شد وقتی این گازه رو روشن کردیم همه فکر کردن مثلا ما اونجا بساط گذاشتیم که بخوایم تخم مرغ بفروشیم. همه ریختن دور و برمون که آقا داستان چیه و شما دارین چی میپزین و یه ذره چیز شدش رفت رو مخمون. گفتیم جامون عوض کنیم اومدیم یه ذره عقب‌تر، اینجا تو خودمون پارک است ولی یه ذره عقب‌ترشه که خلوت‌تر و بال‌تره. دستمالو بگی دارش گرفتی؟ اما داره میگیره بس چیه؟ بگو آدمای شربات به قیوب کرد. من اینکه آقا کلا حالا بخوام یه جمع‌بندی کلی بکنم، این نظرهایی که من امروز دادم تمام نظر شخصی منه، شاید هم کاملا غلط باشه و اگه دوستانی هستن که دارن تو نیویورک زندگی میکنن حتما بیان برام پایین بنویسن که دلایل اینکه اونجا دارن زندگی میکنن چیه. اینا فقط میگم صرفا نظر شخصی من بودش که دوست داشتم چیزی رو که اونجا دیدم بنویسم. اگه ویدیو امروز رو دیدین و برنامه اینو دارین که بخواین بین این دوتا انتخاب بکنین که میامی برین یا نیویورک، من یه ویدیو کامل ساختم راجع به مقایسه شهرهای آمریکا با هم دیگه و شما میتونید هر دو تا شهر آمریکا رو که میخواین با هم دیگه مقایسه بکنین و انتخاب درست رو بکنین که کدومش رو بیشتر دوست دارین برای مثلا زندگی انتخاب بکنین. و چیز دیگه این که اگه کانال هنوز سابسکرایب نکنین لطفا کنین سابسکرایب بکنین، کانال هم حتما لایک بکنین که به بیشتر دیده شدنش کمک بکنین. دمتون گرم و تا یه ویدیوی بعد.